درسته که شکر به ظاهر کام آدم رو شیرین میکنه، اما در ادامه و به مرور باعث ناکامی سلامتیمون و تلخی کاممون میشه. سلام به همه شما عزیزان، هموطنان و همزبانای محترم. امیدواریم هر جا که هستین سالم و سلامت باشید. فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین المللی سبک زندگی سالم. تو این ویدیو قصد داریم از واقعیت‌های بسیار تلخی که در زمینه استفاده از شکر و قند وجود داره براتون بگیم و سوالای پرتکراری که وجود داره. بالاخره به چه میزان استفاده از شکر و قند در طول روز سلامتیمون رو به خطر نمیندازه؟ غلات هم که جزو کربوهیدرات ها هستن، مثل برنج، ماکارونی، سیب زمینی، اینا رو یعنی نباید استفاده کنیم یا به چه شکل استفاده کنیم برامون مضر نخواهد بود؟ آیا شکر میتونه باعث تکثیر سلول های سرطانی بشه؟ به جای استفاده از شکر و قند از چه جایگزین هایی میتونیم استفاده کنیم که سلامتی ما رو به خطر نندازه؟ و سوالات بسیار زیادی که تو این مورد وجود داره. خب در ابتدا میپردازیم به مشکلاتی که برامون درست میکنه به صورت مختصر. اضطراب و استرس. اولین مشکلی که شکر سفید به وجود میاره باعث اضطراب و استرسی که منشأ اون پیدا نیست. فرد بررسی میکنه هیچ دلیلی برای اضطرابش وجود نداره، اما بیخود نگرانه و اون آرامشش رو از دست میده. شکر سفید و قند باعث مقاومت انسولینی تو بدن ما به وجود میاره. مقاومت انسولینی هم مساوی است با ترشح بیش از حد هورمون کورتیزول که منجر به اضطراب و استرس در بدنمون میشه و همچنین باعث توقف هورمون BDNF میشه که این هورمون یکی از هورمون‌هایی است که مانع افسردگی هست. شکر سفید از طرفی چون باعث دفع منیزیم هم میشه و دفع منیزیم و کمبود منیزیم باز مساوی است با اضطراب، استرس و افسردگی. پس شکر سفید مستقیم اثر روی روحیات ما میذاره. بزرگان میفرمایند تو هر چی میخوری همونی، تو بگو چی میخوری تا من بگم تو کی. و تحقیقات گسترده‌ای که در کشور فرانسه انجام شده این موضوع رو اثبات کرده. هر ماده غذایی که افراد استفاده میکنن مستقیم روی پوستشون اثر میذاره. میخوام بگم شکر سفید روی پوست ما تأثیر منفی میذاره و باعث کلاژن سوزی میشه. مولکول‌های شکر سفید حمله میکنن به پروتئین کلاژن و الاستین و کلاژن هم که یکی از فاکتورهای زیبایی هست. حالت ارتجاعی به پوست میده، پوست رو سرحال نگه میداره، باعث میشه چین و چروک نیفته، مانع افتادگی میشه و وقتی که کلاژن پوست بسوزه مطمئنا پوست کدرتره، پوست شل میشه و اون نشاط رو نخواهد داشت. مشکل بعدی که شکر سفید برامون به وجود میاره پوکی استخوان و پوسیدگی دندان هست. به طور کلی بدن ما برای هضم شکر سفید هیچ برنامه‌ای نداره، براش ناآشناست. به خاطر همین اگه مولکول‌های شکر سفید بخواد هضم بشه و جذب بشه، بدن ما نیاز داره به کلسیم و عناصر معدنی. و این از کجا برداشت میکنه؟ از استخوان‌های ما. و ما هر چقدر بیشتر شکر سفید استفاده کنیم، عناصر معدنی مثل کلسیم، منیزیم، فسفر، پتاسیم، از اینجور عناصر تو بدن ما کم میشه که مساوی است با پوکی استخوان و پوسیدگی دندان. ناباروری از مشکلات بعدی استفاده از شکر سفید هست. زمانی که شکر سفید به افراط استفاده میشه، اضافه اونو کبد تبدیل میکنه به چربی. حالا اینجا یک ارتباطی بین این چربی که تولید شده و ژن گلوبولین وجود داره، چون این ژن هست که کنترل میکنه هورمون استروژن و تستوسترون، دو تا هورمونی که به شدت تعیین کننده باروری هستند و تقریبا میتونم بگم این پروتئین رو متوقف میکنه و عدم هماهنگی هورمونی به وجود میاد. تضعیف سیستم دفاعی بدن. اگه سیستم دفاعی بدن ما دچار ضعف باشه و نتونه این سربازای بدنمون کارشون رو درست انجام بدن، قطعاً در معرض بسیاری از بیماری‌ها قرار داریم، از جمله انواع عفونت‌ها.
زمانی که ما شکر سفید استفاده میکنیم تا دقایقی حدوداً نیم ساعت سیستم دفاعی بدن ما حالت کما داره و اصلا نمیدونه با چه اقدامی انجام بده و این بهترین تایم هست برای تکثیر انواع عفونت‌های ویروسی. ضعف حافظه هم از مشکلات بعدی شکر سفید هست. شکر سفید ارتباط بین سلول‌هایی در مغز که مسئول یادگیری بدنمون هستن اختلال به وجود میاره. یکی از دوستان ما تعریف میکردن که ایشون خیلی کارهای تحقیقاتی و ظریفی رو انجام میدن که خیلی مهمه مغزشون در شرایط خوبی باشه. ایشون میگفتن من یه روز مابین کارم رفتم سراغ یخچال، چند تا شیرینی خامه‌ای خوردم. بعدش طوری شد که دیگه مغزم نمیکشید. دیگه نمیتونستم کارم رو ادامه بدم و کلا کارم رو تعطیل کردم. این همه مؤثر هست. حالا فکر کنین افرادی که کارشون طوری هست که باید خیلی دقیق باشن یا دانش آموزای ما، بچهای ما چقدر با استفاده از این مواد شیرین و شکر و قند دچار مشکل میشن و نمیتونن خوب درس بخونن. غلاتی مثل سیب زمینی، برنج و نون، تمام اینها جزو کربوهیدرات ها محسوب میشن. کربوهیدرات هم که در نهایت تبدیل به قند میشن در سطح جریان خون. پس تکلیف اینا چی میشه؟ یعنی نباید اصلا از این مواد غذایی استفاده کنیم؟ عزیزان، الان در حال حاضر اکثرا ما دچار افراط و تفریط هستیم. افرادی هستن که به طور کامل اینا رو قطع کردن، حتی دیگه نون نمیخوره، برنج نمیخوره، سیب زمینی نمیخوره و هیچ نوع قندی اجازه نمیده وارد بدنش بشه که فقط بدنش بیاد چربی ها رو تبدیل به قند کنه و تبعیت میکنه از رژیم کتوژنیک که ما در یک ویدیو کامل بهش پرداختیم که رژیم کتوژنیک نمیتونه یک رژیم ماندگار و مداوم باشه برای افرادی که میخوان کاهش وزن داشته باشن. اینه که اینجا ما خیلی حرف براتون داریم. ما فقط کافیه که غلات رو کامل استفاده کنیم. غلات سبوسدار در حد تعادل ما بهش نیاز داریم. مهمترین منبع انرژی بدن ما غلات هستن. اگه سبوسدار باشن مشکلی رو به وجود نمیاره. دلیلش هم کاملا علمیه. غلاتی که سبوس دارن خیلی به کندی و خیلی به آرامی قند آزاد میکنن و قند وارد خون میشه و این یهویی قند خون بالا نمیره و این منجر به افزایش یک دفعه‌ای و زیاد قند خون و به دنبال اون کاهش قند خون نمیشه. وقتی قند آروم آروم وارد جریان خون میشه خیلی هم آروم آروم انسولین تولید میشه و هیچ مشکلی رو برای بدن ما به وجود نمیاره که یه آن باعث افزایش انرژی و یه آن باعث کندی انرژی بشه که استفاده از قندهای مصنوعی دقیقاً این حالت رو به وجود میاره. یهویی افزایش انرژی به وجود میاره و یک دفعه باز افراد با کاهش انرژی شدید مواجه میشن. در حالی که غلات سبوسدار انرژی مداوم تو بدن ما تولید میکنن. خوردن یه بشقاب ماکارونی که سبوسدار هست خیلی متفاوته با خوردن یه بشقاب ماکارونی بدون سبوس. قطعا تفاوت زیادی دارن. شما وقتی غلات سبوسدار استفاده میکنید نمیتونید پرخوری داشته باشید. نون سبوسدار به محض اینکه اندازه یک کف دست افراد نون سبوسدار و نون کامل استفاده میکنن نمیتونه حجم زیادی نون استفاده کنه که اینجا باید حتما بهتون بگم سبوسی که در آخر به نونها اضافه میشه هیچ خاصیتی نداره. سبوس باید تو خود آرد باشه، یعنی گندم با همون سبوسش، برنج با همون سبوسش باشه، گندم باید با همون سبوسش آرد کنن، چون مهمترین املاح، مواد معدنی و چربی زیر لایه سبوسش قرار داره که متاسفانه در سیلوها اینو ازش جدا میکنن و آنچه که باقی میمونه فقط نشاسته خالی هست که قطعاً تبدیل به قند میشه و استفاده افراطی از این مواد غذایی باعث دیابت و خیلی از مشکلات و تمام عوارضی که قند و شکر مصنوعی به وجود میاره میتونه این نشاسته هم به وجود بیاره. پس در حد تعادل خوردن این مواد غذایی هیچ مشکلی رو برام به وجود نمیاره. اینجا یه مثالی براتون بزنم. جو یکی از اون غلاتی هست که اگه با سبوسش استفاده بشه به خوبی میتونه قند خون رو کنترلش کنه، باعث کاهش قند خون میشه. جالب اینجاست با تمام مواد معدنی بدن ما رو ضمن اینکه جبران میکنه باعث پایین آوردن
قند خون هم میشه، چون خودش حاوی انسولین هم هست. ما ایرانی ها خیلی برنج استفاده می کنیم و معمولا هم برنج سفید هست. حالا جدای از این که این برنج های سفید مشخص نیست آیا واقعا برنج هستن، دیگه باید فیلماشو دیده باشین که مقداری از برنج رو بهش آب میزنن و بعد توی دستشون وقتی که ورز میدن کاملا مثل یک خمیر دستمال کاغذی به دست میاد. تو انتخاب برنج علاوه بر اینکه باید دقت داشته باشیم، استفاده کنیم از برنج قهوه‌ای، یا در آخر کاری که من خودم انجام میدم وقتی میخوام برنجم رو دم کنم لابلاش مقداری سبوس برنج اضافه میکنیم که این هم مانع پرخوری میشه و مضرات برنج سفید رو پایین میاره. یا اینکه میتونیم محدودش کنیم و هفته‌ای فقط چند بار برنج استفاده کنیم، نه اینکه هر روز و هر وعده. این تحقیقی که در آلمان انجام شد اثبات کرد شکر سفید تأثیر مستقیم رو سلول‌های سرطانی داره. تمام سلول‌ها نیاز به گلوکوز دارن، اما سلول‌های سرطانی 200 برابر نسبت به سلول‌های دیگه نیاز به گلوکوز دارن و این باعث تکثیر تصاعدی سلول‌های سرطانی میشه. شکر سفید غذای سلول سرطانیه که اگه غذاشو ازش بگیریم این سلول‌ها خودخوری میکنن، یعنی خودشون همدیگر رو میخورن و این مساوی است با از بین رفتن سلول‌های سرطانی. مواد غذایی که شکر پنهان دارن انواع سوسیس، چای‌های طعمدار مثل چای سیاه که وقتی طعمدارش میکنن بهشون شکر هم میزنن، انواع سس ها، سس گوجه فرنگی، اینا حاوی شکر سفید هستن. به جای این سس ها ما میتونیم از لیمو ترش تازه و روغن زیتون استفاده کنیم. نوشیدنی های انرژیزا، آب میوه هایی که سوپرمارکت ها پر است از این آب میوه ها حاوی شکر سفید هستن که درصدشون هم خیلی بالاست. انواع سوپ های آماده و کنسرو ها هم حاوی شکر سفید هستن. اگه اولین بار هست که ویدیوی ما رو میبینید ما رو سابسکرایب کنید. ما سبکی بسیار ساده داریم و با پرداختن به علت بیماری ها بسیار موفق عمل کردیم. همیشه سالم و بانشات باشید.